بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. باب العيدين. این باب در مورد نماز عید می باشد. عیدین این مثنا یعنی تثنیه کلمه عید هست، یعنی که بابی نمازی هر دوی عیدها. البته نماز عید در هر دوی عیدها یک فعل خوانده می شود، برای همین برای هر دوی آنها یک باب کفایه می کند. امام شرنبولاری می گوید صلاة العیدین واجبة فی الأصح على من تجب عليه الجمعة. نماز عید، من بجای نماز هر دوی عید من همین خیل نماز عید می گویم برای آسانی تلفظ در مرور درس. همون یک معنا رو می دهد، اما این کلمه نمازی هر دوی عید معنا دارد. نماز عید واجب هست، حکمش وجوب هست، یعنی واجب هست بر ذمه هر شخصی که بالای وی یا بالای او نماز جمعه واجب هست. یعنی هر کسی که باید نماز جمعه بخواند بر ذمه وی نماز عیدین نیز واجب هست فی الاصح، یعنی طبق قولی صحیح تر. بشرائطها سوى الخطبه، با تمام شرایطش، با تمام شرط های ذکر شده ما تحت باب جمعه، بغیر از خطبه، بغیر از خطبه نماز عید. فتصح بدونها مع الاساءة، پس درست می شود، درست حساب می شود، صحیح هست نماز عید بغیر از آن، بدون آن یعنی بدون خطبه، مع الاساءة با ناپسندیدگی. اساءه به مانند کراهت هست، اما از جهت تکنیکی، از جهت اصطلاحی در فقه درجه ناپسندیدگیش کمتر هست، یعنی به حد کم ناپسندیده حساب می شود و از این درجه حتی پایانتر یا سبکتر خلاف الاولی، یا اینکه مثلا بی ادبی رو گفته می شود. یعنی که وقتی که یک عمل ناپسندیده حساب می شود یا ناشایسته حساب می شود، برای این ناپسندیدگی یا برای این بد بودن یک عمل یا ناپسندیده بودن یک عمل چندین تا درجه هست. درجه ها از سبک تا به حد شدید می روند تا اینکه به حرام می رسند. پس از همه گویم که درجه سبکترین خلاف الاولا، خلاف اولا هست، یا اینکه مثلا خلاف الادب، خلاف الادب یعنی به خلاف ادب این درجه هست. و این چونین اساءه یعنی که یک کار ناشایسته کردن یا یک کار ناپسندیده کردن که به حد به درجه سبک ناپسندیده باشد. کما لو قدمت الخطبه على صلاة العید، چگونه ای که اگر خطبه نماز عید بر خود نماز عید تقدیم داده شود، یعنی که در اصل باید اول نماز خوانده شود و بعدا خطبه داده شود، برعکس نماز جمعه که اول خطبه داده می شود و بعدا نماز خوانده می شود. اما اگر در نماز عید خطبه یا داده نشود یا اینکه تقدیم داده شود، یعنی اول آورده شود بر خود نماز عید، این درست هست، تصح یعنی برمیگردد به صحیح بودن، اما با اساءه با ناپسندیدگی. و بعدا امام شرنبولاری میگوید و ندب فی الفطر 13 شیئا. از اینجا به بعض احکامی یا بعض عملهای سنت و مستحبی عید الفطر داخل می شود و بعدا بعض عملهای عید الاضحی را هم ذکر می کند. میگوید که یعنی در خود روز عید انسان چی باید کند، چگونه باید آمادگی بگیرد به نماز عید و خود روز عید. یکم ان یأکل و ان یکون المأکول تمرا وترا. میگوید که یکم این است که مخصوصا باز مردان، کسانی که باید به نماز عید روند اشتراک کنند. البته زنها و اطفال نیز میتوانند اشتراک کنند به نماز عید و نماز عید آنها قبول می شود، اما بر ذمه آنها البته واجب نیست. اما هر کسی که مخصوصا مردان به نماز عید رفتنی هست یا می رود، پیش از برآمدن به نماز عید سنت است که بخورد، چیزی بخورد. برای چی؟ برای آن که نماز چطوری که شما علاقه می دانید عید الفطر پس از ماه رمضان می آید. پس چگونه ای که ما فرمانبرداری الله سبحانه و تعالی را کردیم در ماه مبارک رمضان با نخوردن، با روزه گرفتن، با پرهیز کردن از خوردن،
همین خیل هم ما فوراً فرمان برداری میکنیم در یکم روزی عید یا در یکم روزی که رمضان به انتها میرسد، در یکم روزی بعد از رمضان با خوردن، چون که این روزی فطر هست، روزی خوردن و چطوری که پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید این روزی خوردن و نوشیدن هست. پس هنگامی که الله سبحانه و تعالی با ما فرمان میدهد، حکم میدهد، امر میکند که نخورید، ما نخوردیم، پرهیز کردیم، روزه گرفتیم. اما هنگامی که الله سبحانه و تعالی با ما حکم میکند که بخورید و خرسندی کنید و این روزی خوردن و نوشیدن هست، پس در آن وقت ما باید فوراً این امر و این حکم رو به جای بیاوریم. پس پیش از برآمدن به نماز ما به خلاف آن عملی را میکنیم که در رمضان میکردیم. در رمضان ما نمیخوردیم، اما چون که عید هست، یک روز پس از رمضان هست، یکم روز پس از رمضان هست، ما فرمانبرداری خود را و عبودیت خود را با خوردن نشون میدهیم. پس خوردن سنت هست پیش از به نماز برآمدن. یک چیزی خورد، یک چیزی معده هم باشد، کم هم باشد، خوردن، تا اینکه عیانا و یعنی با بدن خود عیانا ما نشون بدهیم که ما روزدار نیستیم در روزی که باید روزه گرفتن نشود. و این که چیزی که خورده می شود خرما باشد و خرما به عدد تاق باشد، نه اینکه جفت. و البته علما میگویند که اگر خرما کسی خرما نداشته باشد، یک چیز شیرین را اگر بخورد این هم کفایه میکند. پس پیش از برآمدن به نماز عید یک کسی یعنی سنت هست که شخص یک چیزی را بخورد، حتی یک چیز خرد و کم هم باشد، و اون چیز اگر خرما باشد بهتر، و خرما رو به عددی تاق بخورد این هم بهتر، یعنی 1 تا بخورد یا 3 تا بخورد یا همین خیل 5 تا بخورد و غیره. دویم و یغتسل و غسل بگیرد، یعنی خود را تازه و صاف کند. سوم و یستاک، مسواک استفاده کند در غسل خود یا پیش از یعنی برآمدن به نماز اگر طهارتی نو بگیرد مثلا. چهارم و یتطیب و به خود خوشبویی بمالد، خوشبویی به خود بگذارد. البته این برای مردان هست، چون که زنان باید از خوشبویی مالیدن و بدن خود، چطوری که میگویم دوخی استفاده کردن یا دوخی پشت دادن به بدن خود باید پرهیز کنند زنها اگر از خانه بیرون میشوند. البته اگر در درون خانه باشند این باکی ندارد. در درون خانه دوخی استفاده کردن یا خوشبویی استفاده کردن یعنی عطر استفاده کردن این باکی ندارد. یعنی مادامی که زن در مابین غیر محرمون نباشد، مادامی که در مابین زنها باشد، در معرکه یا در دعوت زنها باشد، در مجلس زنها باشد یا در مابین محرمهای خود باشد، اهل و عائله خود باشد، خوشبویی میتواند استفاده کند. اما اگر در مابین در بازار باشد یا از خانه بیرون رود در مابین غیر محرمها، اگر چی شود یعنی در مابین آنها اگر رود و شیشت و خیز کند، در این حالت باید طیب یعنی که خوشبویی را استفاده نکند. مهم همین است که بدنش بوی خوب داشته باشد، نه اینکه بوی بد. پس اگر بعضی چیزهایی که کم ترک بویناک هستند، کم ترک بوی دارند، اگر آنها رو استفاده کنند باکی ندارد. بعضی وقت کرم ها یا مثلا شامپون هایی که استفاده میکنیم کم ترک خوشبویی دارند، اما آنقدر خوشبویی زیادی نیست که بعد از پوشیدن لباس و بعد از شستن خود و غسل گرفتن حس شود. اگر حس نشود و تنها بوی بد رو دور کند این باکی ندارد. پنجم و یلبس احسن ثیابه، و این چنین سنت هست، سنت روز عید هست که بهترین لباس خود را بپوشد. این معنای آن را ندارد که اکنون زن باید فسون کند تا درجه‌ای که لباسش غیر شرعی شود، مخصوصا اگر از خانه بیرون می شود. اگر در درون خانه باشد یا اینکه از زیر عبایه و از زیر گویم که حجابش، عبایه یک یعنی کرته دراز یا جلباب درازی کشاد می باشد که ساده می باشد، اگر از زیر حجابش، عبایهش، جلبابش اگر پوشد باکی نیست و می تواند که در مابین زنها یعنی لباس حجاب خود را
بگیرد یا عبایه خود را بگیرد و در مابین زنها یعنی با لباسهای فسانی خود بشیند. اما بعضی ها این رو فکر میکنن که من باید فسان کنم، یعنی که حجاب را هم نادرست میبندند یا حجاب را هم یعنی نمیپوشند، یا اینکه حجاب خود را با یک طرزی میبندند یا لباس خود را با یک طرزی میپوشند که غیر شرعی میشود، مهردار تنگ می شود. حجاب رو مثلا نادرست می بندند، از پشت گردن خود می بندند یا به از زیورات و مهره و دیگر چیزها رو زیاد می پوشند و از بالایش چیزی نمی پوشند که این چیزها رو محکم کند. برای همین این یک چیزی هست که ما باید از آن پرهیز کنیم، یا باید لباس های خود را این گونه بپوشیم که لباسی ساده و پاک البته باشد، پاک باشد، نو باشد، عبایه نو باشد، مثلا لباسی پاک باشد، حجابی پاک باشد. این خوب هست، این رو میتوانیم بپوشیم در بیرون و درون. یا اینکه اگر لباسی فسان باشد، کرته تنگ باشد، مهردار باشد، البته پوشیدنش در مابین محرم ها یا اینکه در مابین زن ها باکی ندارد، اما همین که زن از خانه بیرون شد یا اینکه در مابین غیر محرمان اگر بیرون شد، باید که از بالای این لباسی فسانش یک چیز دیگر رو بپوشد که تمام این لباس هایش رو بپوشاند و این فسانی هایش رو بپوشاند. و یؤدی صدقه الفطر ان وجبت علیه، و این چنین باید که صدقه فطر را ادا کند اگر بر ذمه او واجب باشد. البته در مورد این من برای شما فهماندگی هستم در گروه که باید صدقه فطر داده شود. و یظهر الفرح والبشاشه، و این چنین در روز عید باید که خرسندی رو اظهار کند. فرح و بشاشه یعنی یک چیز رو گفته می شود، مترادف هستند، اما فرح در خوشی رو و خرسندی رو در قلب گفته می شود و بشاشه مخصوصا در روح و در چهره نمایان کردن و نمایان ساختن خرسندی رو گفته می شود. یعنی که در چهره و در دل خود کوشش کند که خرسند باشد، شادی کند، خرسندی اظهار کند. هشتم و کثرت الصدقه حسب طاقته، و در روز عید اگر تواند به مقدار طاقت و توانایی خود کمترک صدقه دهد. چند قدری که صدقه داده تواند، یعنی بر علاوه از صدقه الفطر صدقه بدهد. یعنی این یک راهی چی کردن هست، عبادت کردن، و یک راهی البته ثواب گرفتن هست حتی در روز عید. چون که در روز عید اگر کسی صدقه بدهد و بیچارگان، مخصوصا با کسانی که احتیاج دارند، آنها هم میتوانند که خرسندی کنند و برای خود یک چیزی نو بگیرند، مثلا یک خوراکی زیادتر و بیشتر بگیرند و برای آنها هم کمک می شود. اما اگر انسان نتواند، تنها صدقه الفطر را ادا کند کفایه هست. و التبکر و هو سرعت الانتباه، و این چنین میگوید که تبکر یعنی که بر وقت خیستن، یعنی آماده شدن با سرعت، یا اینکه بر وقت آمادگی گرفتن، آماده شدن برای روز عید. سرعت الانتباه اگر لغتا ترجمه کنم یعنی که با سرعت، با زودی تنبیه شدن. انتباه یعنی تنبیه شدن، آگاه شدن، آمادگی گرفتن. ولی ابتکار به مانند تبکر هست، یعنی که بر وقت از خواب خیستن و بر وقت آماده شدن و رفتن به عیدگاه، به نماز عید. و هو المسارعه الى المصلى، و میگوید که هدفش این است که مسارعه یعنی سرعت کردن به طرف مصلی. البته این معنی آن را ندارد که به طرف مسجد و مصلی وقتی که انسان می رود باید که دویده یا اینکه جلد بازی کند یا سراسیمگی کند. البته با وقار و با سکینت باید راه گردد، اما یعنی با سرعت آماده شود تا اینکه بیرون شود به مصلی، یعنی به نمازگاه. و صلاة الصبح فی مسجد حیه، نماز صبح خود را یعنی نماز فجر خود را بهتر است که در مسجد منطقه خودش بخواند. حی یعنی که همان سرک خودش، شهر نیست، اما همان منطقه خودش، همان راهی که در آنجا مسجدی وی هست، مسجدی که برای نمازهای پنجگانه‌اش می رود، در همانجا نماز فجر خود را بخواند و سپس
برای نماز عید میتواند که به مسجد جامع دورتر بعد سفر کند، اما نماز فجر خود را در همان مسجدی هر روزه خود بخواند. برای همین میگوید ثم یتوجه الی المصلی ماشیا، و سپس بعد از خواندن نماز فجر میتواند که متوجه شود، یعنی که آمادگی بگیرد بر رفتن یا اینکه حرکت کند به طرف نمازگاه در حالتی پیاده روی، یعنی که یعنی پیاده رود. مبکرا سرا مکبرا سرا، یعنی که در حالتی خاموشی و در حالت خاموشی یا اینکه پس تکبیر گفتن، در حالتی تکبیر گفتن با صدای پست. و یقطعه اذا انتهى الى المصلى في روايه و فی روایت اخرى اذا افتتح الصلاه. و این تکبیر رو، یعنی تکبیری الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد، این را هم در یعنی در راه به طرف نماز عید الفطر هم گفته میتواند، اما در با آوازی پست. و این را میتواند که قطع کند، یعنی که از گفتن تکبیر میتواند باز دارد یا اینکه گفتنش را بس کند. طبق یک روایتی مذهب حنفی وقتی که به مصلی به نمازگاه رسد، یا طبق یک روایت دیگر وقتی که نماز آغاز شود. این بود بعضی سنت هایی که باید ادا کرده شود پیش از رفتن به نماز. یعنی که اکنون این مرد در راه است نماز فجر خود را در نماز همان در مسجد همان منطقه خود خواند، اکنون می رود به مسجد جامع همان شهر تا اینکه نماز عید را در آنجا بخواند، یا به عیدگاه سفر میکند، می رود حرکت میکند و در راه در حالت پیاده روی تکبیر میگوید با صدای پست، و این تکبیر رو گفتن میگیرد، ذکر کردن میگیرد تا آن وقتی که به مصلی یعنی به نمازگاه رسد، یا طبق یک روایت دیگر تا وقتی که نماز آغاز شود، نماز عید. و 13 و یرجع من طریق آخر، و وقتی که نماز تمام شود از یک راه دیگر برگردد، یعنی که برای کثرت الشهاده یا کثرت الشهود علیه، یعنی از راهی زیاده کردنی گواهی بر او این می باشد. یعنی که اگر انسان از یک راه رود از یک راه دیگر برگردد، این از یک راه این است که با این امیدی که در روز قیامت ان شاء الله این زمینی که بالایش راه گشت پیاده رفت به مسجد به نماز عید برایش گواهی میدهند، شهادت میدهند. خب و یکره التنفل قبل صلاة العید فی المصلی. اکنون بعد از این 13 سنت ها و مستحبات میگوید بعضی دیگر احکام ها را در اینجا برای ما آگاهی میدهد. میگوید که مکروه است نفل خواندن پیش از نماز عید در نمازگاه و در خانه، یعنی که پیش از آن که البته انسان نماز فجر خود را میخواند و بعد از نماز فجر یا کم ترک عبادت میکند، قرآن میخواند یا آمادگی میگیرد برای نماز عید، پیش از نماز عید باید یگان خیلی نماز نفل نخواند، نه در خانهش و نه در آمده در نمازگاه. و بعدها فی المصلی، و بعد از اون که نماز عید تمام شود در نمازگاه با خواندن نفل مشغول نشود، بلکه میتواند خانه بیاید و وقتی که خانه بیاید میتواند در خانهش مثلا نمازی نفلی بخواند یا اینکه مثلا نمازی ضحا بخواند و غیره. پس برای همین در اینجا میگوید که و بعد از نماز عید در مصلی مکروه است که نفل بخواند طبق اختیاری، یعنی قول اختیار شده جمهور علما، زیادی علما. و میگوید و وقت صحت صلاة العید، وقتی نماز عید کدام وقت می باشد؟ میگوید وقتی صحتی یعنی درست شوی نماز عید من ارتفاع الشمس قدر رمح الى زوالها، از وقتی بالا شدن ارتفاع یعنی طلوع شدن بالا شدن آفتاب به مقدار یک نیزه تا زوال آفتاب. یعنی که نماز فجر می درآید، ما نماز فجر را می خوانیم، نماز فجر با طلوع شمس به انتها می رسد و ما باید در وقت طلوع الشمس، در وقت آفتاب را باید از نماز خواندن پرهیز کنیم، چون که وقتی مکروه است و انتظار شویم تا اینکه آفتاب به مقدار یک نیزه بالا شود از افق زمین، یا از افق میتونیم بگیم که افق در آسمان می باشد. از وقتی که به مقدار یک نیزه که بالا شد
از همان وقتی نماز عید آغاز می شود تا زوال آفتاب. اکنون میگوید و کیفیت صلاتها، یعنی که چگونه باید این نماز خوانده شود. خب چون که این نماز تنها 2 بار ساله می آید، اکثری مردم این رو یا خونده نمی توانند یا حتی وقتی که یاد می گیرند تست فراموش می شود، چون که در سال 2 بار خوانده می شود. تا آن دمی که مثلا 2-3 بار تا 2-3 سال 4-5 سال اگر نخونند در یادشان نمی ماند. برای همین کوشش کنید که این رو به طرز عملی 1-2-3 بار در نزد خود، یعنی این حرکت ها رو بکنید تا اینکه در فکرتون، در ذهنتون مستحکم بماند. و این چونین پیش از رفتن به نماز عید مثلا 5 دقیقه رو استفاده کنید، همین باب رو دوباره مثلا بخونید تا اینکه در فکرتون تمام سنت ها و تمام احکام هایی که دایر به نماز عید می باشد دوباره به فکرتون بیاید و دوباره یعنی چی شود، تازه شود در فکرتون و شما در وقت خواندن نماز عید آگاه باشید که من کدام عمل رو حاضر می کنم. متاسفانه اکثر وقت من هر وقتی که نماز عید می روم، البته با شوهرم می روم، شوهرم در یعنی در پیش با مردها، ما در قفا در عیدگاه می رویم، یعنی که در بیرون می باشه چون که نفرها زیاد می باشن. اکثر وقتی که نماز رو من می خوانم، نماز عید رو که می خوانم، از دو طرفم یعنی با کنج چشمایم می بینم که زنها یعنی فراموش میکنن طرز خواندن نماز عید را. الله اکبر وقتی که امام میگوید به جای که دستانشان را بالا کنند برای تکبیرات زائده به رکوع میروند، یه وقتی که باید به رکوع رفته شود نمیدانند. برای همین اگر من یعنی اهمیت دادم که بعضی زنها به طرف من متوجه میشوند و گویم که از قفای من حرکت ها رو کردن میگیرند. برای همین خوب هست که شما اگر علم داشته باشین این رو بدانید تا اینکه آماده باشید و یک کس دیگر هم کمک شود. و این چونین این یک نمازی هست که اکثری مخصوصا زنها چون که زیاد نمی روند آگاه نیستن. اگر شما آگاه باشید برای خودتان بهت مفید خواهد بود. پس کیفیتش یا اینکه چگونه ادا کردن این نماز، یعنی طرز ادا کردن این نماز چگونه هست. میگوید ان ینوی صلات العید، که انسان نیت میکند نماز عید را، البته امام و این چون مقتدی نیت میکند که من نماز عید را یعنی خواندنی هستم. ثم یکبر للتحریمة، سپس تکبیر تحریم را میگوید. ثم یقرأ الثناء، سپس ثنا خوانده میشود، سبحانك اللهم. البته تمام اینها را شما الکی میدانید، با تفصیلات رفتن ضروری نیست. ثم یکبر تکبیرات الزوائد 3، سپس 3 بار تکبیرات زائده یعنی علاوه رو یا زیاده رو گفته می شود. یرفع یدیه، دستانش را بالا می کند، فی کل منهما، در هر یکی از آنها. یعنی که وقتی که ما سبحانك اللهم رو که خواندیم، البته این با جماعت خوانده می شود، پس عموما از پس امام ما می توانیم که کمترک یعنی امام ما رو خبردار می کند ما از پس امام خوانده ایستادیم. پس امام وقتی که یعنی الله اکبر که میگوید برای تحریمه، این یکم تکبیر زائده نشد، چون که این یکم تکبیر تحریمه که نماز را آغاز میکنیم این تکبیر زیاده نیست بلکه از خود ترکیب نماز هست. پس این شد گویم که رقمی 0. سپس ثنا رو البته امام میخواند، مقتدی هم میخواند و این با خاموشی خوانده میشود. و سپس پس از این یعنی که الله اکبر امام کی گفت کم ترک خاموش می ایستد و سپس میگوید الله اکبر الله اکبر الله اکبر. 3 بار تکبیرات زیاده رو میگوید و در هر یکی از این تکبیرات ما چی باید بکنیم؟ دستای خود رو باید بالا کنیم. البته زنها تو شانه های خود بالا میکنند و در نزد خود در پهلوی خود باز میگذارند. باز الله اکبر، دستان خود را بالا میکنیم، باز و پهلوی خود میگذاریم. همین خیلی 3 بار تکبیرات زیاده گفته می شود. امام میگوید، ما از پس امام البته این عمل رو انجام میدهیم. سپس امام چی میگوید؟ یتعوذ، اعوذ بالله میخواند، ثم یسمی سرا و بسم الله میخواند. اعوذ بالله و بسم الله رو البته سرا یعنی با صدای پست میگوید. سپس فاتحه رو قرائت میکند، ثم سورة و سپس یک سوره رو پس از فاتحه. عموما ما اینها رو میشنویم. و نودیب ان تکون سبح اسم ربک الاعلی، و میگوید که مندوب هست که
سوره که پس از فاتحه میخواند در نماز عید سوره سبح اسم ربک الاعلی باشد، اما این مندوب هست. ما عموما امام ها دیگر سوره ها رو میخوانند. ثم یرکع و بعد از این چی میکند؟ به رکوع میرود. پس این شد چهارم بار نه، اما پنجم باری که الله اکبر میگوید، اما این پنجم بارش از خودی ترکیبی نماز هست. یکم بار برای تحریمه شد، 3 تا زایده شد، الله اکبر پنجم بار میگوید که مردم به رکوع روند. خب رکوع میرود، البته سجده میکند و غیره. فاذا قام للثانیه، پس وقتی که به دوم رکعه وقتی که بالا میشود، ابتدأ بالبسمله ثم بالفاتحه ثم بالسوره. امام چی میکند؟ البته بسمله رو میگوید، فاتحه رو میخواند، سپس یک سوره رو پس از فاتحه میخواند، قرائت میکند. و مندوب هست ندب ان تکون سوره الغاشیه، مندوب هست، پسندیده هست که این سوره که در دوم رکعتی نماز میخواند، نماز عید میخواند، مندوب هست که سوره غاشیه باشد. اما چطوری که گفتم این تنها پسندیده هست. اکثر وقت و اماما دیگر سوره ها رو هم میخوانند، دیگر سوره ها رو به جای اینها میخوانند. ثم یکبر تکبیرات الزوائد 3، و سپس پس از خواندن فاتحه و سوره باز امام چی میکند؟ 3 بار دیگر تکبیرات زایده رو علاوه رو میگوید و ما از پس امام باید همین تکبیرات رو باید انجام بدهیم. و یرفع یدیه فیها کما فی الاولی، و در هر 3 مرتبه تکبیرات زوائد زیاده دستان خود را بالا میکند چطوری که در رکعت اول کرد. و هذا اولى من تقدیم تکبیرات الزوائد فی الرکعة الثانیه علی القراءة. و میگوید که و این بهتر هست، اولا یعنی اولا هست، بهتر هست از آن که تکبیرات زایده رو تقدیم دهد یا پیش بیاورد در رکعت دوم بر قرائت. یعنی که در رکعت دوم وقتی که بالا می شود از رکوع از سجده، بهتر هست که اول فاتحه و سوره رو بخواند و سپس 3 تکبیرات دیگر رو در دوم رکعت اضافه کند و سپس 4 باری که الله اکبر میگوید به رکوع رود، به جای آن که اول تکبیرات رو بگوید و سپس قرائت کند. خب گرچه که هر دوی این طریقه ها درست هست طبق فقه حنفی. فإن قدم التكبيرات على القراءة فيها جاز. برای همین در اینجا میگوید که اگر تکبیرات دوم رکعت رو 3 تکبیرات اضافگی دوم رکعت رو اگر بر بالای قرائت یا پیش از قرائت اگر تقدیم دهد باز همین جایز هست. خب فهمیده چی شد؟ پس من یک بار دیگر مختصر کرده برای شما، برای فهمیش شما میگویم. الله اکبر میگوید امام، تکبیری تحریمه در انگشتان خود اگر خواهید حساب کنید، یعنی حاضر برای فهمیش خود، نه اینکه در نماز حاضر میتوانید حساب کنید برای فهمیش خود. یکمش تکبیری تحریمه شد، 3 تا تکبیری اضافه در رکعت اول. پنجم باری که الله اکبر میگوید برای رکوع، سمی الله لمن حمیده ربنا ولک الحمد. الله اکبر البته ششمش الله اکبر شد برای رفتن به سجده، الله اکبر بیرون خستن از سجده، باز به سجده دوم رفتن، باز الله اکبر، یعنی میگوید 9 بار تا اینکه به رکوع دوم بالا شود و در این رکوع دوم اول فاتحه میخواند و بعدا سوره میخواند و بعدا الله اکبر دستان خود را بالا میکنیم، الله اکبر دستان خود را بالا میکنیم، الله اکبر دستان خود را بالا میکنیم. الله اکبر 4 باری که گفت در دوم رکعت به رکوع می رویم. خب یعنی که تنها تکبیراتی که از خود ترکیب نماز معمولا نیست آنها رو ما حساب میکنیم. برای همین گفته می شود که جمعا و کلا نماز عید 6 تا تکبیرات زائده دارد، اضافه دارد. خب و پس از این چی میگوید امام شرنبلالی؟ ثم یخطب بعد الصلاة خطبتین یعلم فیها احکام صدقه الفطر. سپس پس از نماز 2 خطبه کوتاه میدهد به مردم که در آن یعلم مردم رو درس میدهد احکام صدقه فطر رو، یعنی مردم رو درس میدهد یا آگاه میسازد از دادن یا ادا کردن صدقه فطر. و من فاتته الصلاة مع الامام لا یقضیها، و کسی که نماز عید رو از دست دهد با امام قضا نمی کند، قضا ندارد. نماز عید، نماز جمعه قضا ندارد، یعنی که منفردن
البته نماز جمعه باید همچون نماز ظهر باید قضا خوانده شود. نماز عید هیچ قضایی ندارد. و تؤخر بعذر الى الغد فقط. و اینجا میگوید که و ممکن هست اجازت داده می شود که این نماز عید تأخیر داده شود به فردا، یعنی به روز بعدیش با عذر. یعنی اگر در یگان شهر، در یگان مصر، در یگان شهر چطور گفتم در یگان منطقه اگر امکانیت خواندن نماز عید نباشد، به حد مثلا همون روز باد و هوا خوب نباشد یا خطر داشته باشد، یگان خیلی برف باشد، باران باشد، جوله باشد، رعد و برق باشد، یا مثلا یگان حالتی پلیتیکی دیگر باشد و از این سبب در همون محله امام و مسجد و مثلا مردم ببینن که خواندن و ادا کردن نماز عید امکانیت نیست، یعنی به حد مشکل هست که مردم جمع شوند، در این حالت می توانند که در روزی یعنی یکمی گویم که عید الفطر، یعنی همون خودی روز عید الفطر یک روز می باشد، یکمی شوال نه، بلکه می توانند که به روز دوم شوال تأخیر بدهند و نماز رو در روز دومش بخوانند. اما تنها همین قدر می توانند تأخیر بدهند، نمی توانند که در روز دوم هم اگر عذر باشد و روزی بعدیش تأخیر بدهند. تنها همین 2 روز وقت دارند. روز یکم عید اگر نشد، روز دوم ده می توانند که نماز عید را به روز دومش به فردایش تأخیر بدهند. و احکام الاضحى کالفطری. از اینجا احکامی بعضی آداب و سنت های به فکرم عید الاضحى رو در اینجا ذکر میکند. میگوید که و احکامی عید الاضحى یعنی عید قربان نیز به مانند عید الفطر هست، عید رمضان، یعنی اکثر سنت ها و عمل هایش یک هست. اما لکنه فی الاضحى یؤخر الاکل عن الصلاة. اما فرقیت یا در چی احکام ها، در چی آداب ها فرق میکنند از هم دیگر. یکم این است که در مورد خوردنی، یعنی در مورد خوردن در روز عید الاضحى خوردن باید همون خوردن خرما یا شیرینی باید تأخیر داده شود بعد از نماز. در برای بیرون شدن به نماز عید الفطر انسان چی باید کند؟ یعنی یک عمل سنتش ای است که پیش از برآمدن به نماز الکی یک چیزی رو بخورد تا اینکه روزه نداشتن خود را نشان دهد. اما برای نماز عید الاضحى انتظار شود که اول نماز عید الاضحى را بخواند، سپس بعد از بازگشت بعد میتواند که مثلا چیزی رو بخورد یا اینکه مثلا همون گوشت قربانی و غیره رو بخورد. و یکبر فی الطریق جهرا. دویم فرقیه در این است که وقتی که تکبیرات رو میگوید ذکر میکند در راه، این تکبیرات رو میتواند که بلند بگوید، با صدای بلند. مردان میتوانند که اینها رو با صدای بلند بخوانند. خب و یعلم الاضحیه و تکبیر التشریق فی الخطبه. و امام یا خطیب احکام اضحیه، احکام قربانی کردن را باید به مردم درس دهد یا مردم را از آنها آگاه سازد و اینچنین به مردم در مورد تکبیرات تشریق بفهماند در خطبه خود. نه اینکه احکامی البته فطر، چون که این عید الاضحى شد. و تؤخر بعذر الى 3 ایام. و دیگر فرقیه در این است که اگر یک عذر باشد که از سبب آن عذر و مجبوری مردم نمازی عید الاضحى را اگر همان روز یکمش خوانده نتوانند، یعنی که در 10 ذوالحجه اگر خوانده نتوانند، میتوانند که تا 3 روز بعدی تأخیر بدهند. 3 روز بعد یعنی که 3 روز دارند، تا 4م روز میتوانند که تأخیر بدهند. مثلا روز 10 ذوالحجه نشد، 11 ده کوشش کنند، 11 نشد، 12 نشد، 13 تا این روز وقت دارند که تأخیر بدهند. البته هر قدری که زودتر ادا کرده شود بهتر است. و تعریف لیس بشیء. و در اینجا یک حکم جدا رو در اینجا به ما آگاهی میدهد، میگوید که و تعریف از کلمه عرفه. البته از کلمه عرفه یعنی که از میدان عرفه که هست در حج، یعنی یک رکن حج حساب، یک عمل حج حساب می شود. روز عرفه هم میگویند، شما آگاه هستین از روز عرفه که 9 ذوالحجه می باشد. میدان عرفه که در آن حجاج، یعنی
راستا می ایستند، دعا میکنند و غیره. این به روز عرفه اشاره هست، یعنی که تعریف، یعنی که به مانندی مردمی میدان عرفه مشابهت کردن. وقتی که شخص در عرفه، در خود عرفه نباشد، هیچ چیزی نیست، یعنی هیچ حیثیتی ندارد، هیچ ثوابی ندارد. مثلا کسی که حاجی نباشد یا در حج نباشد، اگر خواهد که به کوه محله خود رود یا به میدان محله خود رود و در اونجا در بالای همون کوه یا در همون میدان ایستد و دعا کند، یعنی مشابهت کند، خواهد که تشبیه کند یا مشابهت کند مردمی، یعنی مردمی که در حج می باشند، این هیچ حیثیت و هیچ ثوابی ندارد. این را به نظر این را در اینجا اشاره می کند که اگر کسی در حج نباشد، نمیتواند که در شهر خود، دولت خود به یک کوه بالا شود و مشابهت کند به مردم عرفه. این هیچ ثوابی ندارد، چون که ثواب روز عرفه و میدان عرفه به خود همان میدان، به خود همان کوه یعنی وابسته است. و این چنین اکنون ادامه میدهیم. و یجب تکبیر التشریق من بعد فجر عرفه. اکنون میگوید که تکبیرات تشریق که گفته می شود از کی تا کی واجب هست گفتن آنها. میگوید که از بعد از نماز فجر روز عرفه 9 ذوالحجه باید آغاز کرده شود. الى عصر العید مرة فور كل فرض ادی بجماعت مستحبه. تا نماز عصر روز عید یک بار پس از هر نمازی فرضی باید ادا کرده شود. فوراً پس از هر نمازی فرضی که با جماعت مستحب ادا کرده می شود. اما در اینجا متوجه شوید که این طبقی قول امام ابو حنیفه رحمه الله هست. این یکم قول هست و در اینجا دویم قول آغاز می شود که فتوای یعنی حاضر زمانه یا امروز بر دویم قول هست. یعنی که این یکمش رو ما به یکمش عمل نمی کنیم، بلکه به دویم قول ما عمل می کنیم که شما شاید دویم قول رو وقتی که ما بخونم و بفهمونم شاید به شما آشناتر باشد، چون که ما به دویم قول عمل می کنیم و به دویم قول فتوا می دهیم. یکم قول که قول امام ابو حنیفه این است که تکبیرات از فجر روز عرفه سر می شود، از 9 ذوالحجه تا خود روز عید، تا عصر روز عید یعنی 10 ذوالحجه باید گفته شود. یعنی تنها تقریبا یک روز هست، یعنی که از 9 تا 10 گفته می شود. از بعد از هر نماز فرضی که با جماعت ادا کرده می شود و آن هم جماعتی مستحبه باید باشد. یعنی که گویا که طبق قول امام ابو حنیفه اگر کسی منفردن نماز خواند یا نماز نفلی خواند یا سنت خواند، البته در این هیچ اختلافی نیست که پس از سنت و نفل خوانده نمی شود، اما اگر کسی منفردن نماز خود را بخواند برایش تکبیر واجب نیست. و اگر مثلا جماعت مستحبه نباشد، یعنی جماعت مستحبه در اینجا هدفش این است که جماعت مردان به طرز معمولی که مردان جماعت میخوانن، یعنی با جماعت نماز را ادا میکنن، این گونه جماعت باید باشد، نه اینکه جماعتی مثلا مردمی عریان که جماعتی مکروه هست. اگر باید داشته باشید اگر مردم عریان باشند پس آنها اگر با جماعت بخوانند این جماعتی مکروه حساب می شود. یا اینکه اگر زنها با جماعت نماز خود را بخوانند البته نمازشون قبول می شود اما مکروه هست. پس جماعت مستحبه یعنی جماعت مردان، همون جماعتی که معمولی هست و عادتا ما به همون اشاره میکنیم. و میگوید علی امام مقیم بمصر. خب بر بالای هم امامی که مقیم هست، یعنی که مقیم میدونید در وطنش هست، در مصر یعنی در شهرش هست. و علی من اقتدى، و این چنین بالای مقتدیانی که از پس همون امام نماز میخوانند. ولو کان مسافرا، حتی اگر مقتدی مسافر باشد یا اینکه غلام باشد یا اینکه زن باشد. عند ابی حنیفه رحمه الله، طبق قول امام ابو حنیفه. یعنی در اینجا میگوید که امام تنها بر امامی تکبیرات تشریق واجب هست امامی که مقیم باشد، نه اینکه مسافر، مقیم در شهر باشد. اما اگر مقتدی باشد، مقتدی حالت خود مقتدی را ما به نظر نمیگیریم، بلکه حالت امام مقتدی را به نظر میگیریم.
یعنی اگر مقتدی از پس امامی بخواند که امام مقیم باشد، فرق نمیکند که مقتدی خودش مسافر هست یا غلام هست یا زن هست، بر ذمه او هم تکبیرات تشریق واجب میگردد. و دویم قول این است و قال، یعنی که این طبقی شاگردان امام ابو حنیفه می باشد، یعنی طبقی صاحبین، یجب فور کل فرد علی من صلاه، که پس از هر نماز فرضی این واجب هست که تکبیرات تشریق گفته شود، ولو منفردا او مسافرا او قرویا. ببینید حتی اگر شخص نمازش رو منفردا یعنی تنها بخواند، یا مسافر باشد یا قروی باشد، یعنی که در مصر زندگی نکند یا در شهر نباشد، در دهه باشد، در قریه باشد. خب ببینید که چی فرقیت ها هست بین هر دوی قول. و از همه فرقیت بزرگ این است که الی عصری الخامس من یوم عرفه، تو نماز عصری 5 روز پس از عرفه، یعنی که عرفه روز 9 آغاز می شود. اکنون ببینید 10، 11، 12، 13 ذوالحجه، این شد 5 روز از روز عرفه. اگر حساب کنید در انگشتای خود میبینید که روزی 5 هست از روز عرفه، یعنی که تا 13 ذوالحجه تا نماز عصر باید ادا کرده شود، خوانده شود. و ببینید امام شوربولانی میگوید و به یعمل و علیه الفتوى، و بر همین قول دویم عمل کرده می شود و بر بالای وی فتوا هست. پس برای همین بود که من برای شما گفته بودم در عید الاضحی که از 9 عرفه، از 9 ذوالحجه تکبیرات آغاز می شود. پس از هر نمازی که انسان، هر نمازی فرضی که انسان می خواند، تا 13 ذوالحجه باید خوانده شود، تا عصری 13 ذوالحجه باید خوانده شود. و این بر بالای امام، مقتدی، مسافر، زن، مرد، بالای همه واجب می باشد. پس از یعنی هر نماز فرضی بخواند حداقل 1 بار. ولا بأس بالتکبیر عقب صلاة العیدین، و باکی ندارد. ولا بأس معنایش اشکالی نیست، باکی نیست با تکبیر گفتن، تکبیر تشریق رو گفتن پس از خود نمازی عید. خب البته ولا بأس معنایش هست که نگفتنش بهتر است، اما اگر مردم پس از نماز عیدین، یعنی پس از نمازی عید الاضحی یا پس از نماز عید الفطر باشد، اما مخصوصا پس از نماز عید الاضحی اگر مردم تکبیر رو اگر خواهند بگویند باکی ندارد، می توانند بگویند. اما این مخصوصی نمازهای فرضی 5 گونه می باشد. و بعدا در آخر می گوید که این تکبیر تشریق که ما گفتیم این چی هست آخرش؟ و تکبیر ان یقول، چطوری که می دانید خود کلمه های تکبیر تشریق این است: الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. خب اکنون میگذاریم به باب الکسوفی. این قسمت رو هم نیم صفحه دیگر رو هم پوره میکنیم. متاسفانه وقتی ما کم هست، از این سبب من زیاد به تفصیلات رفته نمیتوانم، اما این رو هم در درس امروزه به انتها میرسونیم. باب الکسوفی، باب نمازی کسوف. در اصل در اینجا امام شوربولانی هم در مورد نماز کسوف، یعنی وقتی که کسوف آفتاب می شود، وقتی که آفتاب تاریک می شود، و این چنین در مورد نماز خسوف وقتی که ماهتاب تاریک می شود، خسوف آفتاب، خسوف ماهتاب گفته می شود به فارسی. و این چنین در مورد نماز افزع، یا اینکه یعنی ترس های گوناگون در اینجا انشاءالله صحبت میکند. میگوید سن رکعتانی که هیئت النفل للکسوفی. میگوید که 2 رکعت نماز خواندن سنت هست و مانند نماز نفلی برای کسوف آفتاب، وقتی که آفتاب تاریک می شود. خب برای چی در اینجا که هیئت نفل گفته است؟ یعنی به هیئتی، یعنی به طرز نفل، چون که طبق بعضی دیگر مذاهب 2 بار رکوع کرده می شود، 2 بار رکوع کرده می شود، اما در نماز نفل 1 بار رکوع کرده می شود. برای همین در اینجا برای آگاه ساختن یعنی قرائت کننده در اینجا می گوید که به مانند نماز نفل عادی باید نماز کسوف خوانده شود. به امام الجمعه او مأمور السلطان، و نماز کسوف آفتاب باید که با امامی، یعنی با یک امام خوانده شود، چه امامی نماز جمعه باشد،
یعنی چی همون شخصی که عموما نماز جمعه و غیره رو امامت میکند، یا با یک امامی که تحت امر سلطان باشد. یعنی سلطان اگر به کسی امر کند که نماز رو امامت کند، میتواند آن شخص نماز رو گذراند، امامت کند. البته من برای شما گفتم که عموما در این زمانه، مخصوصا وقتی که دارالاسلام نیست، یا اینکه عموما حتی اگر دولت مسلمانی هم باشد، دولت اونقدر کار ندارد، سر و کار ندارد با عملها و با یعنی با کارهای روزمره مساجد و مدرسه ها اونقدر کار و دست کار ندارد. از این سبب یعنی هر یک کسی که شرایط امامت را اگر پورا کند میتواند که امام شود. پس با جماعت خوانده می شود نماز کسوف، بلا اذان ولا اقامت ولا جهر ولا خطبت، اما به اذان، به اقامت و به جهر، یعنی که باید خاموش خوانده شود، نه اینکه بلند. عموما نمازهایی که در روز خوانده می شوند، چون که نماز کسوف تاریک شوی آفتاب است، یعنی که آفتاب الکی در آسمان یعنی موجود هست، پس روز می باشد. نمازهای روزانه عموما خاموش خوانده می شوند و نمازهای شب می باشد که یعنی بلند خوانده می شود. نمازهایی که در شب است، مغرب، عشاء، فجر، اینها بلند خوانده می شود، اما ظهر، عصر خاموش خوانده می شوند. پس نماز کسوف چون که به مانند نمازهای روزانه هست، به جهر، به صدای بلند خوانده می شود، ولا خطبه و یگان خیل خطبه هم نیست. بل ینادى الصلاة جامعة، بلکه یعنی به عوض اذان و اقامه و دیگر صدا زده می شود، صدا کرده می شود، مردم را فریاد کرده می شود با یک عباره‌ای که مانند همین باشد، یا به عربی گفته می شود یا به مثلا دیگر زبان ها هم اگر قد کرده شود یا گفته شود، این پورا می کند همین شرط رو که یعنی الصلاة جامعه، یعنی که اقیموا الصلاة یا اقیموا الصلاة جامعة، نماز را قائم کنید هم با جماعت. خب در اینجا این الصلاة هست، مبتدا خبر نیست، الصلاة تو جامعتون نیست، یعنی که در اینجا گفته نمی شود که نماز جمع شده هست یا نماز قائم شده هست، بلکه این اصلا در اینجا فعل امر در اینجا محذوف هست، یعنی که پوشیده هست. اصلا این عباره یعنی با پورگیش اقیمو همین گونه هست که اقیمو الصلاة جامعة، نماز رو قائم کنید، و جامعة حال می باشد در حالت جماعت یا با طرز جماعت. و میگوید و سنت تطویلهما و تطویل رکوعهما و سجودهما، و سنت هست که این نماز را وقتی که خوانده می شود دراز کرده شود، هر دوی رکعت هایش را دراز کرده شود و دراز کرده شود رکوع هر دوی رکعت هایش را و سجده هایش را. ثم یدعو الامام، سپس امام دعا کند، جالسا مستقبل القبلة ان شاء، یا در حالت نشسته روی به طرف قبله اگر خواهد، او قائما مستقبل الناس و هو احسن، یا میتواند از جایش را استخیزد و رویش رو به طرف مردم کند و این بهتر هست. میگوید و هو احسن، و این احسن هست، بهتر هست. و یؤمنون علی دعایی حتی یکمل انجلاء الشمس، و مردم باید چی کنند در حالت دعا؟ آمین بگویند بر دعای امام تا اون زمانی که روشنی آفتاب دوباره برگردد، یا همون تاریکی که بر بالای آفتاب هست چی شود؟ ختم شود، البته برطرف شود و پایان رسد، یعنی تا آخری کسوفی آفتاب. و این لم یحضر الامام صلوا فرادا، در حالتی که امام حاضر نشود، باید می اومد نه اومد، یا پیدا کرده نمیتوانند یک امام را، یا مثلا یک کسی در مسجد نیست، در جماعت نیست، دور هست، در یک صفحه در یک اونجا هست، مثلا دور هست که یکی آفتاب چی می شود؟ تاریک می شود. در این حالت مردم صلوا فرادا، به تنهایی باید نماز خود را بخوانند، به تنهایی 2 رکعت نماز کسوف بخوانند. و در اینجا میگوید کل خسوفی، و مانند نماز خسوف. نماز خسوف چطور از نماز کسوف فرق میکند؟ نماز خسوف یعنی که تاریک شدن ماهتاب باید با تنهایی خوانده شود، منفردن با جماعت خوانده نمی شود، چون که وقتی که ماهتاب تاریک می شود این شب هست،
چونکه البته ماهتاب روشنیش در شب نمایان میگردد. پس اگر در شب ماهتاب تاریک شود، عموما در شب جماعت قایم کردن نمی شود و در قایم کردن جمع کردن جماعت مشکلات هست، چون که مردم در خانه خود می باشند. اگر مردم خانه های خود را ترک کنند، شب هست، دزدها مثلا قاتلان و مردم خطرناک می توانند که به زن و مثلا اطفال آنها ضرر رسانند. عموما در شب یگان خیلی جماعت نمی باشد، مردها و مردم در خانه های خود می باشند. پس نمازی تاریک شوی ماهتاب که این را خسوفی ماهتاب گفته می شود، به تنهایی خوانده می شود. پس برای همین است که در اینجا امام میگوید که امام شرمبللی میگوید که اگر امام حاضر نباشد، موجود نباشد که نماز کسوف آفتاب را با جماعت ادا کند، مردم می توانند که به مانند نماز خسوف تنها بخوانند. و این چنین میگوید و ظلمت الهائله نهارا، و این چنین 2 رکعت خوانده می شود به تنهایی برای مثلا حالتی که یک تاریکی به حد شدید، یعنی همان روز را یا آسمان را فرا گیرد در روز. ظلم الهائله، ظلم تاریکی رو گفته می شود، هائله یعنی که به حد شدید و به حد یعنی وحشتناک و ترسناک. به حد تاریکی شدید وقتی که روزانه آسمان را فرا گیرد، این سببی ترس میتواند شود. از این سبب انسان باید 2 رکعت نماز بخواند و دعا کند و استغفار کند. و این چنین و ریح شدیدی و بادی شمالی به حد سخت و شدید اگر شود غیر معمولی، خوب است که انسان نماز خواند. و الفزع و ترس، هر گونه ترسی که انسان دارد، زمین جنبی شود، یگان حالت وحشتناک اگر مثلا همون زمین رو، همون منطقه رو فرا گیرد، انسان میتواند که 2 رکعت نماز خواند و دعا و استغفار کند. تا همینجا انشاءالله درس رو میگذاریم. سبحان الله و بحمده، سبحانك اللهم و بحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.